با درود به شما همراهان گرامی، در ویدیو اول با کربوهیدرات ها و در ویدیو دوم با لیپیدها آشنا شدید. در این ویدیو که آخرین ویدیو از مولکول های زیستی است، به بحث در مورد پروتئین ها و نوکلئیک اسید ها می‌پردازم. محتوای این ویدیو عبارت است از وظایف پروتئین ها، آنزیم ها، واحدهای سازنده پروتئین ها، فرمول عمومی آمینو اسیدها، تشکیل پیوند پپتیدی، نقش ریبوزوم در پیوند پپتیدی، ساختار پروتئین ها و نوکلئیک اسیدها. تا پایان ویدیو بنده را همراهی کنید. لطفاً لایک، کامنت و سابسکرایب ویدیو را فراموش نفرمایید. پروتئین ها یکی از ترکیبات مهم و پیچیده هستند که نقش‌های فراوان در بدن بر عهده دارند. بدن انسان در همه زمینه‌ها از جمله ساختن خود پروتئین ها به این مواد نیاز دارد. برای اینکه اهمیت این مواد برای شما مشخص شود، به نمونه‌هایی از نقش‌های مهم این مواد در بدن اشاره می‌کنم. یک، نقش ساختاری دارند، مانند ساختن ظرف، رباط، ناخن و غیره. دو، نقش انقباضی دارند، مانند ماهیچه‌های اسکلتی و قلب. سه، نقش دفاعی دارند، مانند پادتن‌ها. چهار، نقش ذخیری دارند، مانند آلبومین تخم مرغ. 5. نقش پیامرسانی دارند. اغلب هورمون‌های بدن از پروتئین ساخته شده‌اند. 6. نقش انتقالی دارند، مانند انتقال گازهای تنفسی به وسیله هموگلوبین گلبول‌های قرمز خون. 7. نقش آنزیمی دارند. اغلب آنزیم‌ها از ترکیبات پروتئینی ساخته شده‌اند که به واکنش‌های شیمیایی سرعت می‌بخشند و انرژی اکتیواسیون را پایین می‌آورند. آنزیم‌ها همانطور که گفته شد، آنزیم‌ها ترکیبات پروتئینی هستند که به واکنش‌های شیمیایی در بدن سرعت می‌بخشند و در پایان واکنش بدون تغییر باقی می‌مانند. بیشک یکی از مهمترین نقش‌های پروتئین‌ها نقش آنزیمی آنهاست. بیشتر آنزیم‌ها از پروتئین ساخته شده‌اند. آنزیم‌ها در ساختار خود بخشی به نام جایگاه فعال اختصاصی دارند که پیشماده در آن قرار می‌گیرد. ترکیباتی که آنزیم روی آنها اثر می‌کند پیشماده نامیده می‌شود و مواد حاصل از فعالیت آنزیم را فرآورده یا محصول می‌نامند. لازم به ذکر است که عواملی مانند دما، pH محیط، غلظت آنزیم و غلظت پیشماده بر سرعت عمل آنزیم‌ها تأثیر دارد. واحدهای سازنده پروتئین‌ها پلیمرهایی هستند که از واحدهای به نام آمینو اسید ساخته می‌شوند. گروهی از این آمینو اسیدها در بدن انسان ساخته می‌شود که به آنها آمینو اسیدهای غیر ضروری می‌گویند، چون خود بدن می‌تواند آنها را بسازد. یعنی ضرورتی ندارد که حتما باید در غذای روزانه باشند. اما تعدادی از این آمینو اسیدها را بدن نمی‌تواند بسازد. پس بنابراین باید در غذای روزانه انسان باشد. به این گروه آمینو اسیدهای ضروری میگویند. یعنی ضرورت دارد که باید در غذای روزانه باشد. پس آمینو اسیدها به دو دسته ضروری و غیر ضروری تقسیم می شوند. فرمول عمومی آمینو اسیدها. تعداد زیادی آمینو اسید در طبیعت وجود دارد که آنها را در گروه‌های آلفا، بتا، گاما و غیره طبقه بندی کردند. مهمترین آنها آلفا آمینو اسیدها هستند. در این آمینو اسیدها عامل‌های آمین و گروه کربوکسیل هر دو به یک کربن وصلند. هر آمینو اسید از یک کربن نامتقارن به نام کربن آلفا تشکیل شده است که گروه‌های مختلف کربوکسیل، آمین، هیدروژن و زنجیره کربنی به آن وصلند. تشکیل پیوند پپتیدی میان آمینو اسیدها. پیوند کووالنسی که میان دو مولکول آمینو اسید تشکیل می شود را پیوند پپتیدی می نامند. این پیوند میان کربن گروه کربوکسیل از یک آمینو اسید و نیتروژن عامل آمینی آمینو اسید دیگر برقرار می شود. این واکنش شیمیایی با خروج مولکول آب همراه است. بنابراین سنتز آبدهی صورت می گیرد. این واکنش به کمک ریبوزوم‌ها در سلول صورت می گیرد.
نقش ریبوزوم ها در تشکیل پیوند پپتیدی. برای تولید یک مولکول پلیپپتید در سلول ابتدا ژن مربوط به آن فعال می شود، یعنی از روی ژن یک مولکول RNA ساخته می شود. این مولکول از هسته خارج شده و در اختیار ریبوزوم قرار می گیرد. ریبوزوم بر اساس کدون ها آمینو اسیدهای مربوطه را به هم وصل کرده و پلیپپتید تولید می کند، یعنی میان آمینو اسیدها پیوند پپتیدی برقرار می کند. آخرین موضوع از مولکول‌های زیستی یا بیومولکول‌ها نوکلئیک اسید است. در رابطه با این مواد 2 ویدیو منتشر کردم، یکی در مورد دی و همانندسازی دی و دیگری تحت عنوان از ژن تا پروتئین که مطالب را با تمام جزئیات در آنجا توضیح دادم. این ویدیوها الان در کانال سبا موجود هست، می توانید استفاده کنید و توصیه می کنم که حتما ببینید، بسیار مفیدند. اما باز هم در ادامه همین ویدیو مختصری در رابطه با نوکلئیک اسیدها صحبت می کنم. ساختار نوکلئیک اسیدها. نوکلئیک اسیدها به 2 دسته تقسیم می شوند. DNA یا دئوکسیریبونوکلئیک اسید که در دنیای زنده به شکل رشته‌ای و حلقوی دیده می شوند. RNA ها یا ریبونوکلئیک اسید که به 3 صورت mRNA، tRNA و rRNA وجود دارند. واحدهای سازنده نوکلئیک اسیدها. نوکلئیک اسیدها از واحدهایی به نام نوکلئوتید ساخته شدند. هر نوکلئوتید از 3 جزء تشکیل شده: باز عالی، قند 5 کربنی یا پنتوز و گروه‌های فسفات. در نوکلئوتیدهای آزاد داخل سلول 3 گروه فسفات وجود دارد. از سمت قند به ترتیب آلفا، بتا و گاما نامگذاری شدند که هنگام قرار گرفتن در ساختار پولینوکلئوتید 2 گروه بتا و گاما ازش جدا می شوند. در تصاویر زیر شما 2 نوع نوکلئوتید می بینید که شبیه هم هستند، اما قند آنها با هم فرق دارد. قند نوکلئوتید بالایی دئوکسیریبوز است، ولی قند نوکلئوتید پایینی ریبوز است. این نوع نوکلئوتیدها در RNA ها به کار می رود. در این واحدها 5 نوع باز عالی به کار رفته است. 2 باز عالی به نام آدنین و گوانین که 2 حلقه‌ای هستند و به آنها پورین میگویند و 3 باز عالی به نام‌های سیتوزین، تیمین و یوراسیل که تک حلقه‌ای هستند، پیریمیدین خوانده میشوند. که از این تک حلقه‌ای ها یوراسیل مخصوص RNA و تیمین مخصوص DNA است. اما بریم ببینیم این واحدها چگونه به پولینوکلئوتیدها افزوده میشوند. هنگامی که یک نوکلئوتید جدید به سمت پولینوکلئوتید می آید، 2 گروه فسفات از قند پولینوکلئوتید جدا می شود و گروه باقی مانده یعنی آلفا با کربن سپریم قند نوکلئوتید جدید پیوند کووالنسی تشکیل می دهد و به این ترتیب بین 2 نوکلئوتید پیوند فسفودی استر تشکیل می شود. خب دوستان عزیزم، درس این جلسه هم در اینجا به پایان رسید. باز هم ویدیو رو ببینید و با نگه داشتن ویدیو نکات مهم آن را یادداشت کنید. لایک و کامنت ویدیوهای سبا چنل وان را فراموش نفرمایید. پاینده باشید در پناه حق. بدرود تا درس بعدی.